داره ساعت و گردنبند و میاره اونجا. جدی؟ حالا چرا با ساعت و گردنبند؟ میخواد پستون بده. حالا چرا میخواد پس بده؟ یه دفعه چش شده. فکر میکنه نیتتون خوب نیست. به من نظر خوبی ندارید. اونو درست فکر میکنه. قسم میخورم نیت من خوب نیست. اصلا شوخی نمی کنم. به خاطر همین حرفای شماست که عصبانیه. حتی فهمید که اون روز اومدین پیشم. پیشت نه، دیدنت. هنوز نخواستم بیام پیشت. حالا چی کار میکنید؟ چی کار کنم؟ به نگهبان بگید خونه نیستید. این کارو نمی کنم. وقتی بیاد میبینمش. حرفشو میشنوم. حرف میزنیم. بعدم میسنجم چند مرده حلاجه. پس هنوز نشناختینش. جلوی شما کم نمیاره. اونم منو نشناخته. اومده از هدفم سردراره. به جون تو میبازونمش و میفرستمش. حالا خودت بگو. تو هم فکر میکنی که نیت من بده؟ با نظر بد نگاهت میکنم؟ راستشو بخواین بعضی وقتا این حسو میکنم. ولی باز میگم اصلا اینطوری نیست. شما فقط یه دوستی. برا اون دوستم. پس برای من چی هستی؟ خودت بگو. اولین بار که دیدمت تو دلم ازت پرسیدم برای چی مال یکی دیگه. دفعه بعد که دیدمت سعی کردم به دلم حالی کنم. مثل بچه ها سرزنشش کردم. حرف زدم که تو که اسباب بازی نیستی. بیام بخرم تو بذارمت پیش خودم. وقتی هم که اومدی برای شام حس کردم یکی از آسمون رو زمین دلم فرود اومده. وقتی که رفتی به یادت بودم و با این فکر خوابیدم که رو زمینای خشک فرشته ها فرود نمیان. اگه با این حرفا فکر میکنی که نیت من بده، امروز خودم بهش میگم که آره آقا دانیال، نیت من بده. چرا ساکتی؟ حرف بزن دیگه. هنوز نرسیده؟ نه؟ ازتون یه خواهشی کنم؟ تو خواهش کنی؟ به هیچ وجه. تو دستور بده. بهش اینو نگید که نیتم بده. نمیگم نترس. نگران نباش. دادم زد، فقط گوش بدین. مگه دادم میزنه؟ همینطوری که نه. ولی اگه کسی اسم منو بیاره خیلی عصبانی میشه. پس خیلی کیف میده. کیف نمیده، عصبانی میشین. اگه بیادبیم کنه شمام یه چیزی بگین دیگه دعوا میشه. لطفا نذارین اینجوری شه. یه لحظه. باشه خوبه. راهنماییشون کن داخل و بگو که من دارم میام. اون اومد. وای خدا. لازم نیست بترسی. بعدم بدون که میبازونمش و میفرستمش. خدا کنه. به هم اعتماد کن. حالا میبینی وقتی بیاد ساعتم دستشه. بعدم بهت میگه که ببخشید مهوش، من اشتباه میکردم. اون نیتش بد نبود.